سلام، امروز میخوایم با هم آش رشته نظری درست کنیم که فوق‌العاده خوشمزه است. بریم سراغ مواد اولیه‌اش. برای شروع احتیاج داریم به 4 قاشق عدس، مقدارش از لوبیا و نخود کمتره. نخود نصف پیمانه و لوبیا هم نصف پیمانه. این مواردی که خیس میکنید حجمش چند برابر میشه. در واقع اون پیمانه‌ای که من گفتم قبل از خیس خوردن بود. حدود 12 تا 24 ساعت کافیه که خیس بخوره، بیشتر از این هم نیازی نیست. حالا میخوایم اینا رو داخل زودپز بپزیم. حدود نیم ساعت بیشتر هم طول نمیکشه. نخود و لوبیا رو با هم میپزیم و بعد از اینکه در زودپز رو باز کردید باید عدس رو بهش اضافه کنید، چون عدس زود وامیره و بهتره که با نخود و لوبیا پخته نشه. بعد از اینکه نخوداتون رو خیس کردید، یه سری از نخودا هستن که تیره رنگ و سفتن، اینا رو باید جدا کنید چون بعد از پخت هم سفت میشن و نمیشه خوردشون. حالا یک عدد پیاز رو خورد کنید، یه مقدار بدون روغن تفت بدید تا آبش کشیده بشه، بعد روش روغن بریزید و اجازه بدید که شفاف بشه، نیازی به سرخ شدن کامل نیست. به این مرحله که رسید بهش نمک، زردچوبه و در صورت دلخواه فلفل سیاه اضافه میکنیم. چند ثانیه‌ای هم با زردچوبه تفت میدیم و بعد زیر گاز رو خاموش میکنیم. سبزی‌ها رو داخل یه لگن کوچیک میشوریم. 2 بار بهتره که خیس بخوره و آبش خالی بشه. بار سوم میتونید با سرکه و کمی نمک بذارید خیس بخوره که ضد عفونی بشه. بعد هم آب کشش کنید. برای اینکه آش خوشمزه تر و مقوی تری داشته باشیم میتونیم از استاک پای مرغ که با هویج و پیاز پختیمش و یا استاک قلم گوساله استفاده کنیم. حالا وقتشه که نخود و لوبیامون رو به همراه آب مرغ و ادویه و پیازی که آماده کرده بودیم بپزیم. بهتره که از آب خالی استفاده نکنید چون اینطوری نخود و لوبیاتون خوشمزه تر میشه. حدود نیم ساعت کافیه که بپزه. سبزی‌هایی که برای آش احتیاج داریم اسفناج، جعفری، گشنیز و تره هستش. اگه سبزیاتون رو خیلی ریز خورد کنید آشتون تیره رنگ میشه، پس بهتره که یه مقدار درشت خورد کنید، همونطور که توی ویدیو میبینید. در زودپز رو باز کردیم. نخود و لوبیامون کاملا پخته. حالا وقت اضافه کردن عدسه. عدس رو هم اضافه میکنیم و اجازه میدیم که بپزه. 2 حبه سیر خام رنده شده یا خورد شده هم بهش اضافه کنید. حالا وقتشه که سبزی آش رو به آشمون اضافه کنیم. مقدار سبزی که استفاده کردیم حدود 800 گرم بود که برای 4 الی 5 نفر کافیه. نیازی نیست که داخل آش فقط برگ سبزیجات رو بریزید و میتونید از ساقه های سبزیجات هم استفاده کنید و خردشون کنید و داخل آش بریزید. علاوه بر تزیین آش که روش کشک میریزیم، داخل آش هم 2 الی 3 قاشق میتونید از کشک رقیق شده با آب جوش استفاده کنید. بعد از اینکه کشک و رشته رو ریختید، بعد بهتره که نمکش رو تنظیم کنید چون رشته و کشک خودشون باعث شوری آش میشن. از رشته های نازک و با کیفیت استفاده کنید. رشته ها رو به 2 یا 3 قسمت تقسیم میکنیم و داخل آش میریزیم. رشته رو مراحل پایانی پخت اضافه میکنیم چون اگه رشته زیاد بپزه خمیر رو له میشه و شکل آشمون رو خراب میکنه. رشته خودش لعاب هم میده، پس احتیاجی به اضافه کردن آرد و اینجور چیزا نداریم. داخل آش میتونید از 2 یا 3 قاشق هم پیاز سرخ کرده تازه استفاده کنید. اگه تازه باشه طعمش خیلی بهتر میشه. برای تزیین آش هم میتونیم از نعنا داغ استفاده کنیم. یه مقدار روغن بریزید، بعد چند قاشق هم نعنای خشک بهش اضافه میکنیم. حدود 30 ثانیه زمان احتیاج داریم که نعنامون آماده بشه. اگه بیشتر بمونه تلخ میشه و میسوزه. وقتی حس کردی که نعنا داره آماده میشه بهتره که زود خاموش کنید چون
خود قابلمه هم یه مقدار حرارت به خودش میگیره و ممکنه که نعنا بسوزه. برای تزیین از سیر داغ هم میتونید استفاده کنید. این مدل قابلمه‌ای که میبینید در واقع مایتابه، خیلی زود حرارت منتقل میکنه و زود سیر داغمون آماده میشه. حدود 2 دقیقه طول کشید که سیر داغ من آماده بشه. یه مقدارم میتونید بهش زردچوبه بزنید و تفت بدید. سیر داغم بهتره که زود مثل نعنا خاموش کنید چون حرارت توی مایتابه باقی میمونه. خب آش ما هم تقریبا آماده شد. اگه غلیظ بود یه مقدار میتونید بهش آب جوش اضافه کنید. البته قبول دارم که یه کوچولو رشتهش زیاد شده، شما یه مقدار کمتر بزنید. تزیینش هم با نعنا داغ، پیاز داغ و سیر داغ انجام میدیم دیگه. اون سلیقه‌ایه و هر جور که دوست داشتید میتونید تزیین کنید.